روی رگای از روی چیا میاد، از روی پونا. خب اینا باعث تصفیه آب میشن و باعث خوش طعمی آب انواع آب. سلام خدمت همراهان کوکستان. شروع یک منطقه، شروع یک شکار سنگی، پرسیدن از رودخونه و حوالی رودخونه هستش که چی میخوای به ما تحویل بدی. یک نشونه، بیاین اینجا، این یک نشانه هستش که در این منطقه سیلیس تشکیل شده و بیاین اینجا جلو وسط سنگ رسوب بارگذاری سیلیسی آیا در منطقه بوده یا نه. اصلا شما هرچی هم که کاوش بکنین اون منطقه سنگ رسوبی نداره. بیاین اینجا، شما چی چیزی در این منطقه خواهید یافت؟ توپیایی که جنس داخلش چی باشن عمو جان؟ کلسیته باشن. بیا توپیایی که جنس داخلش کوارتز باشن. بیا این سمکم بگیر. کوارتز نرم، یعنی شما در اینجا این سنگ به این بزرگی، تو همین سنگ بارگذاری های سیلیسی انجام شده. یعنی این سنگ از هر جا اومده، حالا از این تپه از اون تپه، شما باید محل که این سنگ ازش نشأت گرفته عمو جان. بیان این سمت عمو جان، نیا توپ اینا رو میبینین عمو جان. این حفره‌های کوچیک، این حفره‌ها نشون دهنده وجود توپی در منطقه است. این حفره‌ها رو تو هر سنگی دیدین، از هر جا اون سنگ کنده شده افتاده باشه، اینا وجود سیلیس تو این حفره‌ها گیر افتادن سیلیس تو این حفره‌ها و توپیا، رشد توپیا هستش که تو همینا بارگذاری میشه. اینم که اینجا در عرض و ترک یک ماسه سنگ هستش عمو جان، تقریبا یک ماسه سنگ هستش که ممکنه توپیا تو بارهای بازالتی تشکیل بشن یا تو سنگ‌های رسوبی. معمولا تو هر جا تشکیل بشن نوع و شکل مخصوص به خودشونو دارن توپیا. بعضی توپیایی که گفتم نامنظمن، بیان اینجا، این توپیا تو خلل و فرج نامنظم شکل میگیرن. یکی از این توپیای نامنظم اینجاست، نه این توپی هستش عمو جان، ولی نامنظم هستش که دوستان سوال فرموده بودن که این توپی نامنظم چی هستش. توپیای نامنظم شکل خاصی ندارن، توپیای منظم شکل خاص دارن عمو جان. بریم این مسیر رو ادامه بدیم. رودخونه که شما از یک رودخونه و از یک منطقه‌ای که میخوان برای شکار شروع کنن دوستان، کوچکترین نشونه ها شما رو به سرمقصدش خواهد رسون. یک نشونه کوچیک، یعنی سوال میکنین رودخونه چی میخوای تحویل من بدی، اطراف رودخونه چی چیزی در این منطقه بارگذاری شده، اینو سوال رو از خودتون میکنین. بعد یک جا یه نشونه پیدا میکنین و همون نشونه رو ادامه میدین. معمولا در این مکانها موفقیت بسیار بالاتر هستش عمو جان. جاهایی که نشونه های ابتدایی وجود دارن و باز هم همون سنگ های رسوبی یا با حفرات زیاد، حفراتی که سیلیس بارگذاری شده. دنبال کردن اینا در دو طرف، از کجا؟ سمت شیب رودخونه و یکی بالا دست، دیگه از این محدوده خارج نخواهد بود. در رودخونه یا از بالا دست اومده یا از دو طرف، یا باید این سمت رو کاوش کنین یا این سمت رو کاوش کنین، یا مسیری که رود فکر کنین اینا رو آورده. اگر در یک امتداد ریخته هستش داخل رودخونه و یک امتداد محدود نداره، میبینی شما یک مسیری رو میبینی همه از این سنگ داره، یعنی او از امتداد بالا اومده. اگر دیدین نه یک مقطعی اومدین و دیدین که اون مقطع به بعد تموم شد، این از این سمت سنگ، از این اطراف رودخونه اومده، از عرض رودخونه اومده، از طول نیومده. این خیلی مطلب در عین حال که مطلب ساده هستش کاربردی هستش عمو جان. بیاین اینجا.
این یک نوع انقوزه هستش عمو جان. چاقوی دارم. این انقوزه خیلی گرونه عمو جان و نباید بیش از اندازه برداشت بشه. بیا این قهوه‌ای هستش، یه زرده و خیلی هم تو کشورهای عربی برای دارو یا استفاده میشه. این جنبه دارویی داره، خیلی هم گرون هستش این انقوزه. اینا 6 رقم عمو جان، 6 تا 7 رقمن. یک نمونهش بسیار ارزشمند هستش، نمونه های بعدیش ارزش کمتری دارن. این یا همیشه دوست داشتم مطالبی که به درد یک کوهنورد میخوره بتونه از مسائل طبیعی هم استفاده داشته باشه. ببین اینجا این ریواس هستش. اینو دوستان میتونن این گل ریواس رو همه برداشت نباید بشه که این تخم‌ها ریز بشه تو طبیعت و باز دوباره سبز بشه. هرچند اینجا ریشه ای هستش. اینا رو میتونن دوستان به عنوان رنگ طبیعی که بچه‌ها مثلا رنگ مصنوعی استفاده نکنن، تو بستنی‌ها از این رنگ استفاده کنن. رنگ قرمز حالت آلبالویی داره و به عنوان رنگدانه استفاده میشه. این توت پارسالی هستش. حالا بیا خود شیره زدن یا خود شیره پارسالش روش هستش همونجا. زرده. خب اینا ما دیگه تو طبیعت برداشت نمیکنه. این گیاه خورده حالت سمی داره، به خاطر موارد داروهای ازش درست میشه که برای شیمی درمانی و مصارف استفاده میشه. خب یه مسیر رو ادامه بدیم عمو جان. این سنگا داره تکرار میشه. سنگایی که دارای خلل و فرج کوچیک و ریز هستن باید اینا بزرگ بشن عمو جان. این خلل و فرج ریزن، اینا توپیاش فوق العاده ریزن، به درد نمیخورن. بارشان سنگ رسوبی هستش. توپیا ممکنه تو چندین جا تشکیل بشن. بعضی توپیا خودش ممکنه مثلا یک دوره اینجا مثلا زمین بوده، حفرات داخل مثلا این موشا میبینین حفرات تو سبک کوی درست کردن. بعدا بر اثر باز عوامل فرسایشی و وجود جریان‌های آب و گلولای‌هایی که رو هم میشن ممکنه همین سوراخ‌ها سالم بمونن عمو جان داخل چیا. و یکی از مسائلی که توپیایی که شکل پا دارن، شکل‌های نامنظمی دارن که مثلا مثل حالت راه دارن، اینا همین لونه لونه همین خزندگانن. بیشترش جوری نیست که بگیم اینا حتما دیگه از گازهای آتشفشانی و گازها شکل گرفتن که مثلا حفرات تو چی بره. توپی نامنظم تو طبیعت ما داریم. بیا یه توپی عقیق کبود هستش، نه کلسیت این طرف، کلسیت این طرف، عقیق کبود دیده میشه همون جان دیگه، احتیاج به آب زدن نیست. درسته؟ پس یک توپی پیدا شد، پوستش هم سبزه. آره نشونه ای که شما مسیر رو درست میرین. سنگای اطرافتون هم بیانگر این هست که یعنی ما در این منطقه بارای رسوبی، حالا توپی ها ممکنه کوچکتر باشن ولی داریم. مثلا که این حفرات داخل سنگا تشکیل شدن. مسیر رو باید ادامه بدیم. هیچی عمو جان، اون برخوردش با همون خاکا اطراف. بعضی میگن اینجاست این توپی های پوست قرمز یا این توپی پوست زرد. اکثر سنگ هایی که از لایه 40-50 سان استخراج میشن دو رنگ دارن، یا سبزن عمو جان خب یا قرمز رنگن. قرمز ها یه خورده تو مسائل فرسایش قرار گرفتن و اینایی که سبز هستن تو فرسایش اصلا نبودن. من تا حالا رگه استخراج نکردم که از داخل استخراج شده باشه رنگ پوستش سبز نباشه عمو جان. اونایی که از داخل استخراج میشه رنگ پوستشون بلا استثناء سبزه. یه موارد خاص تو طبیعت اتفاق میفته که مثلا یک جایی یک دونه پیدا بشه یا دو دونه پیدا بشه که رنگش سفید رنگ باشه و رنگای دیگه داشته باشه. اونا بسیار نادرن و قابل گفتن نیست عمو جان. مثلا 99% یک منطقه رو که استخراج میکنی رنگ پوسته ها سبزن، اینایی که از داخل میاد بیرون.
و اینایی که از مسیرهایی که هوا زده شدن که رنگ پوستشون به قرمز گرایش داره و یه خورده قرمز کمرنگ، نه که قرمز پررنگ، یه حالت پوسته بین حالت. این رنگ پوسته درختو داره بی حالت که ما تو خونه داریم. بستگی یکی هم که تو تپه گچی ها، خب بعضی تو دوستان مثلا ممکنه بگن توپیا بعضی سال ما استخراج کردیم. این سنگ کنگرومه رو داشته باشم. میبینید سنگا چطور تشکیل شده؟ یک سنگایی که خودش باز از تخریب سنگای دیگه باز دوباره همونجوری رسوب کردن رو هم دیگه. انواع سنگا با سیمان که مربوط به خاک خود منطقه هستش. توپیا رو ما سالم استخراج کردیم، بعد که برش زدیم اینا که داخلش ترک داره هیچ نوع ضربه هم به اینا نزدیم. خب اون توپیا از دو منطقه استخراج میشن، یا بین سنگلاخان همونجان یا بین تپه گچی ها. اونای تپه گچی ها معمولا همونجان تپه گچی ها به خاطر وجود نمک که جذب آب فراوانی داره و سنگ تحت تاثیر فشار قرار میده بعد جذب آب و بارون. اینا معمولا توپیایی که تو تپه گچی ها هستن، دوستانی که در منطقه فردوس برداشت میکنن حرف منو کاملا متوجه میشن که یعنی منظور من کدوم تپه گچی ها هستش. معمولا این توپیا یه خورده از درون حالت ترک دارن، ولی توپیایی که از مناطق سنگلاخی استخراج میشن مثل از زیر منطقه فردوس که از تپه‌های سنگلاخی استخراج میشن، اینا معمولا ترکشون کمتر همونجان، به خاطری که یکی از عوامل فرسایش همین انبساطات آب در کنار اینا هستش. وجود لایه های آب، نفوذ آب بارون باعث میشه که کم کم اینا باعث فشار اینا بشه و از درون یه ترک‌های ریزی پیدا کنن. ولی درون سنگ هایی که شما در طبیعت پیدا میکنین از روی زمین، ترک انقباضات و انبساطات گرمایی هستش بیشتر. اگر سنگ تحت تاثیر دما، اگر تحت تاثیر ضربه قرار نگرفته باشه، همین انبساط و انقباض گرمایی باعث ترک خوردن مویه سنگ میشه همونجان. بیش میگن ترکای مویی که بعد از پولیش سنگ کلا دیده میشن. اولا ممکنه خیلی دیده نشن، ولی بعد از پولیش سنگ دیده میشه که بیش میگن ترک مویی. اگه سنگ ارزشمند باشه همونجان این ترک ها قابل گرفتن هستش. این هم هزمون هستین. ترک ها قابل گرفتن هستش اگه سنگ ارزشمند باشه. اگه سنگی باشه که کم ازش هست یا یک طر خاصی داره، این ترک ها قابل گرفتن هستش همونجان. بیان جلو. اینا خودش، اینا که چاقو رو منزنه اینا خودش پس میده، این آسیبی به پوته نمیزنه همونجان. نه میبینی شیرش جمع شد، یا این بالا بیشتر داره شیره، اینجا دیگه جمع شد شیره. این سفیدشه، اون زردش بود، این سفیدشه که من گفتم 5 رقم اینا، هر 5 رقم ارزش دارویی دارن همونجان. اینا چرا بحث های حاشیه‌ای همونجان؟ خب این بحث یه طبیعتگرد باید اینا رو بدونه همونجان. یه زمانی تو طبیعت استفاده به دردش میخوره، نه که مثلا بخواد به طبیعت آسیبی بزنه، همون برای همون چی استفادهش که میخواد بدونه که این چی هستش. این شیرین بیانه همونجان، این شیرین بیانه. ریشه این گیاه برای سرطان معده هم خوبه میگن، یعنی تو آلمان از شیره این گیاه میگن داروی ضد سرطان معده از ریشه این گیاه هم تولید میشه همونجان. ریشه این گیاه رو جوش میدن، یه چیه قهوه‌ای ازش میاد بیرون که خودتون دیگه داروگیایی دارین همونجان، متوجه حرف من هستید. این شیرین بیانه فراوون اینجا هستش. او خاطر من این پوته رو کندم که نمایش داده بشه، بی احترامی به طبیعت نشیم. سیر ادامه بدیم همونجا. یا تو طبیعت تشنه‌شون شد، آب نبود همونجان، تیره. این تیر بهش میگن تیر. این تیر قابل خوردن هستش همونجان،
و آب زیادی داره. تیرنگی ها خاردار هستش، قابل خوردن هستش و نیاز آبی بدن هم تامین میکنه. کنگره؟ آره. بیان اینجا. نیا یه رگه نشون میده رو باره رسوبی. نیا یه رگه آبی شک گرفته. نیا حجم چی رو ببینم اون شیرین بیانو چقدر داره. خب بریم. این منطقه اینجا دیگه خود طبیعت بذار صحبت کنه از روی این که این گونی و همون کتیر هستیش همون این بیت خودش رشد کرد. یه جای دیگه خود طبیعت صحبت کنه. لذت طبیعت گردی. این نوع سنگ هم کجا تشکیل میشه؟ نه این سنگ های کنگلومرا ببینی اینا معمولا توی ابتدای دریاهای قدیم شکل میگیرن که مثلا رسوبات و حجم تخریب رسوبات در ابتدای رودخونه ها زیاده، نیروی رود زیاده که میتونه همه چی تخریب کنه. هر چی به سمت پایین تر برین، به سطح اساس رودخونه ها برین، به کف اقیانوس ها سطح اساسش برین، شما میبینید که بارها سنگ ها حالت ماسه سنگی دارن، رسوبات ضعیفی دانه ریزن و هر چی به سمت بالا حرکت میکنین رسوبات دانه درشترن، چون تو ابتدا که شیب زیاد هستش و عوامل تخریبی زیاد بوده، همه سنگ ها رو با هم دیگه تخریب میکنه و توسط فرسایش میاد داخل مسیر رودخونه قرار میگیره. به خاطر معمولا تو بالا دست ها قطر دانه ها درشتر از پایین دستن. شما اینجا رو مثلا با سقل مقایسه کن، اونجا کلا بارای رسوبی این حالت کنگلومرایی رو نداره، بیشتر حالت ریزدانه داره. جای خواهد بود از اینجا بریم. من به این کوه همونجا، حالا من باید برم یک مسیر دور بزنیم که از پشت بریم روی این کوه. من به این کوه مشکوک شدم، از پایین یکی به این یکی به اون یکی. این دوتا موقعیت مناسب تری دارن برای این نوع سنگ. اصلا از دورم اون حالت بافت سنگ شبیه به همون بافته که ما پیدا کردیم. بیان اینجا که حالا گفتم نه آبیه رو شما پیدا کردی. این سنگ میگه من از این جایی که نشأت گرفتم اینه، نه منو دنبال کن. خودش میگه منو دنبال کن، اگر تونستی منو پیدا کن، یا من تو اون کوهم یا من تو این کوهم. از این دو جا اومدم، یا از طول مسیر رودخونه اومدم. بارای رسوبات سیلیسی وسط مثلا یک سنگ رسوبی هستش، نه رسوباتی کلن وسط اینا شکل گرفتن، پس استعداد منطقه بوده. خصوصا که بعد از این رسوبات سیلیسی تیکه های عقیق هم پیدا شد که وسط سنگ ها هستش. نشون کنارش که رد میشی نشونم بدین یه توپی نامنظم هستش همونجا. یا این روزدانا همه توپی هن همونجا. یا اینا رو میبینی؟ اینا همه تیکه های توپی هن. این یک بزرگترش بوده. خللی که اینجا بوده بزرگتر بوده از این چی. ممکنه توی شکاف سنگ اونجوری باشه. توپیا حتما نیست که تو بارای مثلا رسوبات آب چیا شکل بگیرن. هر رسوباتی که
حاوی املاح معدنی اونا بیاد اون رسوبات رو به وسیله سیلیس پر کنه و دیگرگونی تو منطقه انجام بشه، عوامل دیگرگونی رو منطقه باشه و تو اون منطقه احتمال تشکیل توپی هستش. بو خاطر بیشتر مناطق ایران توپی رو داره. یه تیکه سنگ جاسپر هستش، این رگه اونقدی ارزشی نخواهد باشه اونجا نیا. اینا بیشتر کلسیت نموجا این قسمت نیا. حالا فرق بین کلسیت نیا، کلسیت رو میبینین حالت گرد پس میده، استیلی چقدر درجه سختی پایینی داره، استیلیس نیستی کلسیت، رگای کلسیتی وسط این باز رگه عقیقی، یعنی اینجا این رگه که کلا کلسیت، یعنی این رگه عقیقی کناره. خب یه مسیر رو ادامه بدیم. مصطفی وایسادیم آبی بخوریم. خب یا بیا اینجا این ریز رو بگیرم اونجا. ما مثلا این ریز سنگ ها رو ببینید، همه سنگ ها داره نشون میده، خطیش رو نشون میده اونجا که از کجا داره میاد. ما بریم همین تپه رو دور بزنیم از سمت بالا بریم، چون اینجا شیبش تنده همونجا. بریم از اون سمت بالا بیایم ببینید جلوتر هم مسیر چطوره. شما مسیر جلو رو برو، نمیخواد من از من تصویر بگیرم و خود جلو برو. منظره طبیعی زیبایی داره اینجا همونجا. هر جایی که کوچکترین آبی توی منطقه بوده خاک بسیار حاصل خیزه و همه چی تشکیل شده. خب دوستان خواهن بخشید قسمتی پوشش صدایی میکروفون افتاد، مجبور شدیم مسیر رو دوباره برگردیم. خب نیا بیان اینجا همونجا. یا چیای سیلیسی منطقه سمنان اینجوری همو جان یا وسط این نوع سنگ تشکیل شده، یا پر تیکه های کلسیت عقیق. حالا سب که دیگه آب که هستش دیگه هم تصویرشون، یا عقیق کبود، حاشیه عقیق، وسط کلسیته. این کلسیت، این کوارتز نیست، یا عقیق کبود. پس ما منطقه رو داریم درست پیش بینی میکنیم، درست داریم منطقه رو ادامه میدیم. اونجا رو هم بگیرم، اونجا وسط سنگا ما از اینجا میخوام بریم. ما کجا باید بریم؟ ما اونجا مسیر پیدا شد دیگه. خب ولی شیبتون بود، من گفتم از این مسیر رو ادامه بدیم که لااقل کوه رو دور بزنیم. این از زلوار هستش اونجا، زرش که کوی بیا اینا ترشن، فشار خون سریعا میارن پایین. یا به اینجا که رگه ها هم اینجا، این رگه ها پایدار نیستن، اینا مقطعی هن، نقطه‌ای دچار دگرگونی شدن. یعنی سیلیسان نقطه‌ای بوده و نقطه‌ای سنگا دگرگونی شدن. یه رگه های پایدار معمولا تو این مناطق توپیا پایدارن، رگه ها اونقدی پایداری کافی ندارن. عمو جان بیا این سنگ خودش شکسته، نصف توپی اون طرف مونده که حالا هر جا هستش. این یه توپی، این هم یه توپی دیگه، این یک توپی دیگه هستش و رو سنگ پر توپی. به خاطر شیب تون از اون مسیر نمیتونیم بریم.
چه طبیعت بکری داره عمو جان. اینا بی دستیش عمو جان، دسته های بیل از اینا درست میشه. ولی برای کلنگا دسته انار بهتر از چوب بی دست. یک دسته اناری که اینقدر ترک خورده، دسته کلنگ خودم هستش عمو جان، 10 تا شاید بیشتر گوشه کنارا ترک دارن. یک انار 5 بار تا 6 بار محکم‌تر از دسته بی دستش. خب بیان اینجا عمو جان، چه منطقه بکریه، آدم شاد میشه اینجا. که سبک بلوربندی کلسیت، نه کوارس. کوارس شبیه، ببخشید، کلسیت شبیه بیشتر سبکای بلوربندی سبک بلوربندی داره. از 500 تا 800 سبک بلوربندی فقط ما کلسیت هستن. بیشتری سبکای بلوربندی تو کلسیت هستش. کو این مسیر رو بریم؟ من نمیدونم عمو جان که اینجا به کجا میخواد بره. حالا بیان اینجا، هر جاش میری چی تازه ده. اون عقیقی که شما پایین پیدا کردین یا منشأشون، ادامه و منشأ. این عقیق به درد تراش نمیخوره عمو جان، چون پوست نازکی داره. حالا دیگه برای نگین شاید بشه ازش در آورد. اون سوراخه رو بگیرم، اون چیه زیر سنگه. اینجا مار به اندازه افعی داره اینجا وسط این سنگا. چه جای قشنگی عمو جان. خب ببریم. انسان و اصلا انسان، طبیعت انسان عمو جان ماجراجوست. دوست داره مکانهایی رو که مثلا حتی دیگران کشف کردن ولی برای اون تازگی داره، اونا رو باز دوباره کشف کنه. یا برای اون کشفش برای اون نفر تازگی داره و لذت بخش هستش. خصوصا کسایی که به مسئله سنگ و مسائل تاریخی علاقه دارن، همیشه دوست دارن مکانهایی رو برن که ناشناخته باشه برای خودشون. شاید اینجا برای دیگران آشنا باشه ولی برای ما مسئله تازه ایه. این منطقه شو، این شاید جای دیگه من رفتن تو این کوه ولی این منطقه رو نیومدیم. رگا دیده میشن عمو جان دیگه، از همینجا سفید میزنن. این رگا کلسیته هستن، کلسیته و سیلیسی. یعنی وجود سیلیس تو منطقه هستش عمو جان. فقط مونده که جایی که دیگرگونی خوب صورت گرفته باشه. آیا ممکنه دیگرگونی تو یک منطقه عمو جان خب چی صورت بگیره؟ مثلا یه جای هستش هیچی نداره، همه سنگا سیلیسی هن، ناپختن، به درد نخورن، به زبون ساده. یه جا آره ممکنه دیگرگونی نقطه‌ای و یا منطقه‌ای تو 100 متر، تو 200 متر شرایط خیلی مساعد شده و دیگرگونی خیلی عالی صورت گرفته تو اون منطقه. باید دیگه از اینجا برگردیم بریم روی تپه. اینجا بود که نظر منو گرفته بود. 100 متر، یه 200 متر ممکنه خیلی سنگ خوبی داشته باشه عمو جان. من فکر کردم این کوچیکی هستش عمو جان، از زمین پشت دور خواهیم زد. این که هرچی میری ادامه داره. خب نه اون بغل و تپه ها رو بگیر. توپی بزرگ چطور شکل میگیرن، یکی از دلایلش. نه اون خلل و فرج رو میبینی که هر کدوم به اندازه توپی 400 کیلویی هستش عمو جان. اینا رو همه بگیر، اینا رو همه بگیر. باز الان یه دوره پیش بیاد که اینا بره زیر گلولای عمو جان، درسته؟ و آبهای حاوی رسوبات سیلیسی بیان وسط اینا رو پر کنن. خب اینا میشه توپی خودش. هر نوع خلل و فرجی، چی از سوراخ حیوانات، چه پیاز گیاهان، چه گازهای آتشفشانی و انواع سوراخ‌ها و خلل و فرجی که تو سنگ‌ها وجود دارن، بعدن اگر باز شرایط دیگرگونی، شرایطی پیش بیاد که اینا برن زیر لایه‌های پایین‌تر و آبهای حاوی سیلیس بیان سطح اینا رو پر کنن عمو جان، توپی شکل میگیرن. یکی از دلایلش، همه دلایلش نیست، یکی از دلایل توپی قولپیکر اینا هستن. همه خلل و فرجی که الان به صورت مثلا یک سنگ چی بوده، یک تیکه ازش کنده شده، بعدن باز عوامل یک کاری شده که اونا رفته زیر گلولای و دوباره شرایط براش پیش اومده.
این هم یه توپی نامنظم هستش همون. من فکر کردم این کوه همونجا همین پشت ما میتونیم دور بزنیم. این که خودش خیلی مسیر داره و جایی هم که ما مد نظر ما بود رو همین قله هستش. سنگا از رو همین قله می اومد. جای همینجا باید شکیری خوب باشه. اینا که همش کلسیته. هنوز هم اینا نه راه کلسیتی. ما الان اونجا بودیم. خب بیاین اینجا همونجا. این لایه ها پایین هم بود، اینجا هم هستش. اون یه رگه خیلی خوب هستش اونجا، نه رگه بلورای کلسیت و اونجا هم هستش دیگه. نمیخواد بری پایین، خیلی شیب تنده است. این تو فیلم دیده نمیشه. بعضی جاها من فیلم ها خودم میبینم میگم شیب تنده، بعد که فیلم دیدم این شیبی نداره، تو فیلم ها دیده نمیشه. یا این بلور کلسیت هستش همونجا. یکی از دلایل، یکی از شناختش با کوارتز اینه یه خورده کدرتر هستش همونجا. خب و یک با یک سنگ دیگه، با همین سنگای رسوبی دیگه خط برمیداره همونجا. میدونم از جایی که دوربین رو قطع کردیم بالاتر نمیدونم دوربین رو بگیرم همونجا سمت جایی که وایساده بودیم. خب ببین اینجا یکی از سبکای بی‌نظیری که مثل گارنت هستش همونجا. بیا این سبک بلوربندی کلسیت هستش. نگاه کن همونجا رو بستر کوارتز. اینا کلسیتن همونجا، اینا کوارتزن. چقدر کوارتز شفاف، حالت 6 وجهی 8 وجهی مثل بلورای گارنت. این سفر رو نگاه کن همونجا. یک طبیعت، یک اثر هنر طبیعی بی‌نظیر. یعنی کمتر جای من دیدم که این سفر به این اندازه تمیز باشه همونجا. یکی دیگه این بالاتر هستش، اگه میتونی توی شیب بیای. یا یعنی اینجا تیکا دقیقا مثل گارنتن، فقط رنگ نداره. آره اینا رو قدم حیف میاد دست بزنن. یکی رو بردارم اونجا کنار خار افتاد دیگه، همون رکی رو بشکنیم که بگردونش تو دسته برای دوستان. این درجه سختی 3.5 هستش همونجا. یه روی سنگ بکشین خط برمیداره، ولی کوارتز شیشه رو به راحتی میبره. یعنی بلور کوارتز اونجوری تیز راحت شیشه رو میبره همونجا، ولی این نه، این خودش خط برمیداره. باز یک تیکه رو قطع کنم اونجا که دیگه رو همین تپه قرار بگیریم. یعنی همونجا بعد دیگه فکر کنم باید اون مسئله توپیا رو بتونیم پیدا کنیم. خب جای سوراخ‌ها رو بگیرم اونجا، جای سوراخ‌هایی که وایستاده بودیم. یه 100 متر اختلاف اصلا، درسته؟ اونجا بر اثر شیب تندی که داشت همونجا نمیشد فیلم برداری بکنیم. بیا جایی که 100 متر اختلاف کاوش در این منطقه، در 100 متری منطقه هم به نتیجه رسید. بیا به جایی که بشه قابل برداشت باشه. بیا اینا توپی هم اونجا میبینین، این یه توپی، یا این توپی عقیق کبوده و این هم بلورای کوارتز. یا بلورای زیبای کوارتز. یا ببین کوارتز دنوس، ببخشین کلسیت، یا کلسیت های دنوسه، معذرت میخوام. بیاین اینجا همون جان. در یک محدوده شما در صورتی که این عوامل رو داشتین و موفق نبودین 100 متر تا 200 متر تا 500 متر اطراف هم همون جان چک کنین. بیاین اینجا همون جان. شیبا به حدی تند هستش که این یک چوبی هستش همون جان. خب حالا ما ببینیم ظرف آبو بذاریم. آره. یک توپی ببینیم چی مخالفش در بیاد. تو لایه های رسوبات هستش. خب یک توپی رو بیان اینجا،
یک توپی شما همه توپی ها رو تو منطقه نریزین زیر چکش و امتحان کنین. یکی رو تست کنین بیشتر توپی ها رو درست متنوع در میاد. نیا این سیاه هستیش همونجا دیده میشه، عقیق روش دیده میشه همونجا، کاملا عقیق هستیش. این توپی قابل برداشت هستیش. بیان اینجا شما از این خاک دیگه به میشه مثلا به جای رسیدین که قابل برداشت هم داره. اینا قابل برداشت نیست اونجا، اینا نمیصرفه این کوچیکا. آره ولی این که از 100 گرم هستش، 50 گرم هستش، هر کدوم هستش 20 گرم به بالا تا 10 کیلو تا 50 کیلو تا ممکنه خیلی تیکای بزرگ داشته. این هم دیگه توپی دیگه هستش. این هم یه توپی دیگه که خودش جدا شده. نیا اینا توپی دوکی هستش، این هم یک توپی دوکی هستش. این توپی ها منظمن همونجا، نظم گرفتن. مثل اون توپی های اونجا نیست که بی نظم شده. از اونجای سوراخ ها که توپی ها بی نظم بود تقریبا تا اینجا که توپی ها نظم خاصی پیدا کردن همونجا. نیا بیا ببین وسط اینا چقدر توپی. آره از شیب خیلی تنده اینجوری دیده میشه. نیا توپی ها دیگه نظم پیدا کردن. و این میشه یه شکاری که قابل برداشت ما هستش. این یه توپی زیر پای من. نیا چقدر بزرگ هستش. خب این یه شکار موفق محسوب میشه که قابل برداشت هستش. این توپی ها تو طبیعت قابل، یا حالا بیاره که یه توپی کوارس هم هستش که اینو میبینم. یه تیر رو دیگه دوستان خواهن بخشیدم اونجا، یه تیکه رو بشکنم که دیگه داخل توپی نیا یه نوار آبی و خطوط کوارس. پس انواع مختلف توپی ها رو در این منطقه کاوش کردیم، از توپی های منظم و نامنظم، و بهش دست پیدا کردیم. امیدوارم دوستان همونجا شما رو حمایت کنن، تو فیلم ها بیشتر فیلماتون رو ببینن، تبلیغی براتون بکنن که شما هم سرشار از حالا یک کاری دیگه هم که میتونیم کنیم توپیایی که اینجا استخراج کردیم یه چند تا همین فیلم و یه چند تایی رو بعد آخر فیلم برش بزنیم. باشه یه چند تایی رو از اینجا جدا میکنیم، بعد وسط سنگا فیلم قطع کن که چند تایی رو اینجا جدا کنیم همونجا و ببریم پای دستگاه برش بزنیم همونجا. چون که دیگه شارژ ندارن. به اون خاطر من گفتم این فیلم مداوم قطع کن که این لاقل بی صدا نباشیم، که صدا بادم هست اینجا، بی صدا باشیم. و دوستان توی طبیعت همچین شکارهایی رو انشالله تجربه بکنن و موفق و مؤید باشن.